به هیچ عنوان اگه چکت داره برگشت میخوره خونه و ماشین نفروش، چکتو پاس کن. سال 96 سال 98 ملک فروختم، خونه فروختم، چکامو پاس کردم. این بزرگترین اشتباهی که صاحبین کسب و کار انجام میدن. همین الان جلوی این اتفاق بزرگ رو میتونی بگیری، بفرستی برای اونایی که چک دارن و میخوان مال بفروشن. اما خوب دقت کن، اگه جز اون دسته صاحبین کسب و کاری هستی که جنس رو خریدی، فروختی، پولشو از کسب و کارت خارج کردی، رفتی خونه خریدی، سفر رفتی، حقته، باید بفروشی تا یاد بگیری دیگه پولی که میاد توی کسب و کارت همش مال تو نیست که ببری خرج کنی سر چک پاس کردن بمونی. اما اگر یکی اومده جنس ازت خریده پولتو نداده، یا جنس خریدی تو انبار مونده نتونستی بفروشی و سررسید چکات رسیده، بازار 2 تا 4 تاست. اونی که بهت فروخته مسئوله تو رو به عنوان یک مشتری وفادار حمایت بکنه و اجازه نده که تو ملک بفروشی یا زمین بفروشی. حواست باشه، قانون بازار رو یاد بگیر تا خدای نکرده ضرر